بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز، همه گرامی کانال شهر خورشید. خیلی خوش آمدید. امیدوارم که استخوناتون گرم شده باشه. دیشب دیدید که چه اتفاقی افتاد و چقدر مردم ایران، مردم منطقه و حتی اون آزاد مردانی که در دنیا بودن خوشحال شدن. برای اولین بار ایران در حد و قامت یک ایرانی، یعنی یک هژمون ایران، وارد عمل شد و به دشمنش درس عبرتی داد که اون بفهمه با کی طرفه. یعنی تا حالا هر کاری کرده بودیم، به نظر من قبلا هم این نظرم بارها داده بودم، چه عملیات وعده صادق 1 2 اینها در حد و قامت یک هژمون ایران نبود و همون باعث شد که ما امروز درگیری ها به داخل ایران کشیده شه. یعنی نظر خودم دارم میگم، تعارفم ندارم. ببینید چه اتفاقی افتاده که جنگ به داخل ایران کشیده شده. اینو بیایم فکر کنیم روش، تو جامعه صحبت کنیم. آقایون همکار عزیز، برید در مورد این برنامه بسازید، بحث کنید. اونایی که میگفتن آقا سردار سلیمانی و یارای شهیدش، یارانش محافظ اسد هستن، این بیشرف‌ها الان کجا هستن؟ اگر نبود سردار سلیمانی ها، همون سال 2011 و 12 جنگو میکشیدن داخل ایران. اون صحبت‌هایی که بن سلمان میکرد، شاه اردن میکرد، آمریکا میکرد، نتانیاهو میکرد بارها که ما جنگو به داخل ایران میکشیم. سال 1401 اینا تلاش کردن این اتفاق بیفته. چرا اون موقع موفق نشدن و امسال موفق شدن؟ تو چند ماه گذشته، 1 سال گذشته چه اتفاقی افتاده؟ ببینید اصلا بحث سیاسی نمیخوام کنم که پزشکیان رأی آورد، یکی دیگه رأی می آورد نمیشد یا اینا در مراحل بعدی باید بهش بپردازیم. خب اصل و ریشه این که این امسال چه اتفاقی افتاد که اینها جنگ به داخل ایران کشیده شده باید بهش بپردازیم. چه اتفاقی افتاد که اینها فهمیدن یا حس کردن که سلاح‌های متعارف ایران بازدارندگی نداره براش؟ چقدر ما فریاد زدیم که آقا برید سمت هسته‌ای شدن، برید انرژی هسته‌ای که بذارید کنار، برید سمت به دست آوردن بازدارندگی هسته‌ای. برید آقا مطالبه داشته باشید. رهبر ایران فتوا داره، درست، شما مطالبه داشته باشید. وقتی مطالبه مردمی شکل بگیره، حاکمیت میاد بر اساس مطالبه مردمی تغییر حرکت میده. باید حتما حمله میشد به داخل ایران، کودکان زیر 10 سال ما شهید میشدن که الان نمایندگان ما، مردم ما بیان تو خیابون فریاد بزنن که ما بمب اتمی میخوایم. خب قبل تر میشد این اتفاق بیفته و این همه هزینه نمیداریم، این همه سردار شهید نمیشد، این همه خون ریخته نمیشد و امروز ما جنگ به داخل ایران کشیده نمیشد. از همه مهمتر، بارها این سرداران عزیز ما گفتن ما حاضریم 100 بار کشته بشیم، شهید بشیم، اما یک تار مو از سر یک ایرانی کم نشه و بارها این کار رو ثابت کردن که این کار انجام میدن. اما خودمون باعث شدیم، مردم خودمون باعث شدن، سهلنگاری کردیم. مسئولان ما ساده گرفتن مسائل دنیا رو، فکر میکردن سرعت حرکت دنیا با همون سرعت سابق. اختلافات حزبی یا منافع حزبی برخی باعث شد که منافع حزبیشون رو بر منافع ملی ارجحیت بدن. زمان حسن روحانی 1000 برابر بدتر بود، اما شرایط اون دنیا فرق میکرد. اون دوره، اون موقع ما سردار سلیمانی داشتیم که مثل شیر از مرزهامون دفاع میکرد. یارانش بودن که در سوریه بودن. خب امسال سوریه سقوط کرد. وقتی سوریه سقوط کرد، محور مقاومت در بخش زمینی اتصالش به مدیترانه قطع شد. حالا دیگه دشمن اجازه پیدا کرد که بیاد در داخل خاک ایران عملیات کنه. ببینید یکی از دلایلش اینه. روی این موضوع فکر کنید. در جلسات آینده، در تحلیل‌های بعدی حتما بهش میپردازیم. اول که قبل از که ادامه بدم، بازم عذرخواهی میکنم. شرایط دوستانی که قدیمی تر هستن میدونن شرایط صحبت ندارم به خاطر روند درمانی که هست. هنوز بخی از ذهن من صحبت سخته. بی احترام شما عزیزان اومدم صحبت کنم. اگر بده به بزرگی خودتون ببخشید. لایک و سابسکرایب کنید حتما کانالو که بقیه هم ببینن. حالا بریم سراغ بحث اصلی تحلیل امروز ما. اتفاقی که دیشب افتاد، ببینید تازه شروع کاره. یعنی ما اولین بار بود که تو این سالها در قامت یک هژمون مستقل وارد عمل شدیم و اسرائیل ضربه زد ایران. و دیشب همزمان با ایران یمنی ها هم وارد شدن. ببینید تا پیش از این ایران هر ضربه‌ای که میخورد سعی میکرد ضرباتی که میزنه به دشمنانش از طریق نظامی باشه. خب و حتی پای خانواده های اونها وسط کشیده نشه. یعنی بوده که تروریست های کرد که در کردستان عراق هستن، اونهایی که علیه ایران کار میکنن، رهبر اونها رو ایران فرصت داشته که حذفش کنه و اونجا دیدن که نزدیکش مثلا اون طرفتر فرزندش هست، این کار انجام ندادن. خب یه سری قواعد اخلاقی رعایت شد.
و خب کار جلو میرفت. اما از امسال، یعنی از بعد از عید امسال به این ور، شرایط دنیا کاملا تغییر کرد. یعنی نه تنها بحث غزه وسط بود، اون اتفاقاتی که اسرائیل در غزه رقم زد و همه دیدن، هیچ جاهای دیگر دنیا این اتفاقات رخ داد و عادی شده بود. در روسیه رخ داد، در اوکراین رخ داد، جای دیگه خیلی جاها، در چین رخ داد، یه بخشی هند، پاکستان. خب مسئولان ما باید اون موقع میفهمیدن که دیگه آقا این شرایط تغییر کرده و اینها در دام مذاکره با آمریکا دوباره افتاده بودن به خیالشون که ترامپ میاد بهشون جایزه میده. هر چقدر ما گفتیم آقا مذاکره وجود نداره، شما با هژمون نمیتونی مذاکره کنی، اونم زمانی که هژمون داره به پایان عمرش میرسه. چه مذاکره داره؟ نابود میشه، طرف داره از بین میره، متلاشی میشه. چه مذاکره میخوای باش کنی؟ اگه بر نداشته بودن آقای ظریف و یارانشو، خیلی بدتر از اینم پیش اومده بود. خب اینهایی که میگن هنوزم بریم مذاکره کنید، ببینید ایران در جنگ مستقیم قرار داره، الان در خاک جنگ. یه عده تلاش میکنن این جنگ رو تقلیل بدن به عملیات‌های تروریستی نظامی. اینجوری نیست. ایران با نصفی از دنیا داره میجنگه بدون هیچ تعارفی. شما با غرب، با دنیای غرب به صورت هماهنگ دارین میجنگید. اسرائیل مگه توانایی چی داشت؟ موسی چه توانایی داشت که این حجم عظیم از تسلیحات بیاره داخل ایران تو یک مدتی کم 2 ماه 3 ماه؟ غیر از اینه که سازمان‌های اطلاعاتی غربی اومدن پشت دستش و 1 سال از پیش این برنامه رو چیده بودن، همون جوری که در روسیه خودشون اعلام کردن. گفتن 1 سال و نیم در روسیه ما برنامه‌ریزی کردیم که عملیات پهپادی اجرا کنیم. و دقت کنید، اولا در روسیه اجرا کردن، بعد در ایران، چون میدونستن اگر در ایران اجرا بشه روسیه حواسش جمع میشه، جلوی خودش رو میگیره. برعکسی که برخی از مقامات ما متاسفانه به این موضوع توجه نکردن. نکته بعدی، عملیات‌هایی که ایران انجام داد در سطح عملیات‌هایی بود که اسرائیل انجام داد. چه دلیلی داره که اون بیاد خانواده‌های مظلوم ما رو شهید کنه، مردم بیگناه ما رو شهید کنه و ما بگیم نه آقا فقط بریم پادگان رو بزنیم؟ خب رو چه منطقی این حرفو دارید شما میزنید؟ حرفم بزنی فوری میگن آقا دین ما اسلام فلان، نباید این کار کنیم. آقا جان، یه زمانی شما یک جنگی داره، جنگ منطقی هست، سر یک رودخونه داره جنگ میکنی، سر یک دریا داره جنگ میکنی، سر یک تیکه خاک داره جنگ میکنی. حالا اگه بهش برسی خب رسیدی، نرسی هم با هم توافق میکنی، 1 سال بعد تموم میشه میره. این فرق میکنه با جنگی که ما جنگ موجودیتی هست. یعنی اگر شما شکست بخوری نابود میشی، یا طرف مقابل شکست بخوره نابود میشی. خودمون رو که نباید گول بزنیم، 2 تا راه نداره، یه راه داره، یکی از طرفین زنده میمونه. همین اسرائیلیا بارها این حرفو زدن. همین اواخر که حمله کردن، وزیر جنگش اومد گفت آقا ما آخرین لحظه تصمیم گرفتیم این کارو انجام بدیم، عواقبش هم میدونیم، به ایران حمله کنیم چی میشه، اما چاره‌ای نداشتیم. چون اگر از این بازی میگذشت، با توجه به اون دستاوردهایی که ایران داشت، خصوصا اون اطلاعات بسیار بسیار مهمی که به دست آورده بود، میتونست از آستانه بازدارندگی نهایی عبور کنه. ولی دیگه تمام این عملیات‌هایی که انجام شده بود بی‌معنی بود، حتی اگر انجام می‌کردن فایده نداشت. خب می اومدن میگفتن آقا ما نباید پاسخ کنیم. بله، این پاسخ ندادن‌ها تو اون سطح برای اون جنگ اولیه است، ولی وقتی جنگ موجودیتی هست، همه چیز شما زیر سوال. مگه از روز اول امام و سرداران ما نگفتن حفظ نظام اوجب واجبات است؟ این یعنی چی؟ روش فکر کنید. یعنی الان موجودیت حاکمیت ایران، مردم ایران، اون تمدن ایرانی داره از بین میره. معنا نداره که شما بیان روی اون شعارهایی بیستید که قبلا تو جنگ مثلا با عراق جای دیگه روش ایستاده بودید. اون جنگ‌هایی بود که موجودیت شما رو به خطر نمینداخت. اما این الان هیچی نداره خودش نگه داره اسرائیل، و با تمام وجود اومده که از شما یه چیزی بگیره، امتیازی بگیره، خودش نجات بده و شما رو حذف کنه. اسرائیل هم تنها نیست، تمام غرب پشت سرش هستن. و بسیاری از فرماندهان شهید ما، شهیدان عزیزی که ما داشتیم، سردارانی که قهرمان‌های ما بودن، تا قبل از شهادتشون بر اساس همون مرام قبلیشون هم عمل می‌کردن و میگفتن ما باید به سمتی بریم که مثلا هزینه به برخی از غیر نظامی ها وارد شه. اما وقتی طرف خانواده نظامی هست، نظامی تو خونه زندگی میکنه، اومدن به بهانه حذف سردار شما، ترور سردار شما، به خونه خودش حمله کرده، به خونه عروسش حمله کرده، به خونه فرزندش حمله کرده، همه اینها رو شهید کرده که یه نفر رو حذف کنه. شما دیگه حرفی واسه گفتن دارید به مردم؟ خب مردم عصبانی میشن، میان وسط میگن آقا 45 سال شما خودتون آماده کردید برای چنین روزی، بابت 4 تا شعار که نباید بین همه چیز بزنید کنار. که ببینید بحث ایدئولوژی اصلا نیست. شما طرف مقابل شما نشون داده از همه خطها عبور کرده، چیزی به نام انسانیت تو وجودش نیست. اینجوری نیست که ما بگیم میخوایم بریم مردم رو
لتو پار کنیم. خیر، شما باید ضرباتی بزنی که بازدارندگی ایجاد کنه. شما تا صبح بیا تمام فرودگاه اسرائیل رو بزن، تا صبح بیا تمام پادگاناشو بزن، پادگانی که سرباز توش نیست به چی درد شما میخوره؟ تا صبح بیا مگر که بری سراغ خود رؤوس اصلی. ببینید برای نتانیاهو که مهم نیست که چه اتفاقی واسه مردم عادی میفته، که فردای روزی که به ایران حمله کرد سوار جنگ هواپیما شد، از منطقهش 10 دفعه بیانیه هم داد، گفت اسرائیل 2 هفته هر جور میتونید زنده باشید، من بهتون سر میزنم، برین آب و غذا بگیرید، برید تو پایگاه‌ها یا پناهگاه‌ها 2 هفته دووم بیارید، ما 2 هفته جنگ داریم. خب مقامات ارشد اسرائیل و خانواده‌هاشون فرار کردن، اعلام شد، گفت اینا رو جابجا کردن تو سطح فلسطین اشغالی. چرا؟ چون نقطه ضعف اینها الان، تنها نقطه ضعف مقامات اسرائیلی جون خودشونه. براشون هیچ چیزی نمونده. ببینید نه کشورشون براشون مونده، نه ارتششون براشون، چون میدونن این حرکتی که داره ادامه پیدا میکنه همه اینها از دست میره. تنها چیزی که الان اینها براشون مونده و باعث میشه که تصمیماتشون عوض بشه، حب جاه و حتی حب مالم نیست، فقط حب جانشون هست. یعنی اون حب جانشون باعث میشه که اینا تصمیماتشون رو تغییر بدن، جلوی شما کوتاه بیان تا زمانی که بازدارندگی هسته‌ای به دست بیارید. وگرنه دیشب اعلام کردن حتی از این به بعد برای ترور رهبر انقلاب هم تلاش میکنن. تعارف که ندارن، آقا دیدن شما کاری نمیکنید میان ترور میکنن دیگه، براش مهم نیست که. میگه من که دیگه چیزی ندارم از دست بدم، اینقدر ترور میکنن تا بالاخره یه عدی بیان بالا که فقط بگن بیا مذاکره کنیم. شما دیدید یه نفر از اون آقایون مذاکره حتی بغل گوششون ترقه در بشه؟ فقط کسایی که اهل مقاومت هستن دارن ترور میشن. اما این چقدر شما میخواید سرمایه اینجا از دست بدید که به این نتیجه برسید که آقا باید مبارزه پای داشته باشید، باید بازدارندگی ایجاد کنید. شعارهاتون و شعارهایی که ما میدادیم برای زمانی هست که بشه ازش استفاده کرد، زنده باشه کسی که بتونه اون شعارها رو استفاده کنه. این بحث حالا ایدئولوژی من نمیخوام مطرح کنم، اصلا بحث چیز دیگریه. بحث ما الان بحث موجودیت ایرانه. ببینید عملیاتی که دیشب انجام شد اگر انجام نمیشد امروز تمام شهرهای ما دوباره زیر بمباران میرفت. اون خودش توانایی نداره با موشک و جنگندش بیاد بمباران کنه، جلوی پدافند کم میاره. چیکار کرده؟ یک جنگ شناختی و کمبودی در داخل ایران به راه انداخته. بذارین اصلا برنامه‌شو بهتون بگم. دقیقاً عملیات قبلی بود که اسرائیل و آمریکا برنامه‌ریزی کرده بودن که در چندین ساعت در ایران راه بندازن. همون موقع، همون روزی که اون عملیات انجام شد و پدافند باهاش مقابله کرد، اینها فرار کردن. چون جنگنده‌های F-35شون تو رادار قفل شده بود، فرار کردن و رفتن. همون زمان من یه تحلیلی گذاشتم، ابعاد اون عملیات گفتم یک عملیات بسیار گسترده است، چندین لایه داشته. قرار بوده موج اول رادارها رو بزنن، موج دوم پایگاه‌ها رو بزنن، آسمان ایران بی‌دفاع بشه، بعد شروع کنن شوک زدن ایران. از کشورهای آمریکا و اروپایی و اسرائیل بگیرید تا حتی این کشورهای عربی این بزمچه‌ها همشون این برنامه‌شون بود. چون به پدافند رسیدن، شکست خوردن و دیدن نمیشه ادامه داد، برگشتن. تو این مدت اومدن چیکار کردن؟ گفتن بریم مذاکره کنیم. یه سری داخل ایران هم آب از در لب و لوچه‌شون آویزون بود که ما مذاکره کنیم. هرچی رهبری گفت آقا مذاکره بی‌شرافتی با اینا دارن شما رو فریب میدن. آقا صحبت رهبر انقلاب هست، گفته مذاکره فریب شماست. باز یه عده گفتن نه آقا ما این مذاکره میکنیم و هنوز هم دارن میگن، بعضیاشون شرف ندارن دیگه، هنوز هم تو وسط جنگ دارن میگن. خب مذاکره بهانه پیش اومد که وقت بخرن. چیکار کنن؟ اومدن نقطه ضعفشون رو برطرف کردن. گفتن اگر ما از خارج نمیتونیم به ایران نفوذ کنیم، باید کاری کنیم از داخل ایران، از خود داخل ایران این پدافند ضعیف بشه که بتونیم اختیار آسمان ایران رو به دست بگیریم. وقتی این اتفاق افتاد، شروع میکنیم شوک زدن ایران. حالا 1 ماه طول بکشه، 2 ماه طول بکشه، 4 ماه طول بکشه، مهم نیست. چرا؟ چون ایران نمیاد یه سری کارها رو انجام بده. برای که مطمئنم بشیم این اتفاق نمیفته، دانشمندای هسته‌ایش هم میزنیم که یه وقتی فکرش هم کنه نره به سمت بمب اتم. حالا ما 1 سال وقت داریم تا میتونیم ایران رو شخ بزنیم. از داخل هم شروع میکنیم تروریست ها رو میفرستیم وسط، اینها ناامنی ایجاد کنن، بحث زن زندگی آزادی میکشیم وسط، بعد تروریست های تجزیه طلب از مرزها میاریم داخل ایران. همون طرح ببینید ابعادش دقیقاً همونه و گسترده تر شده. وقتی این اتفاق افتاد ما خیالمون راحت، یه عده هستن داخل ایران که میگن آقا بریم مذاکره کنید، وسط در داخل تله تنش نیافتید. حسن روحانی بیانیه داد دیگه، گفت حواستون باشه مذاکرات به هم نخوره وسط جنگ. خب اینا هستن دوستان اسرائیل، هستن. خود نتانیاهو بارها گفته ما در داخل ایران دوستانی داریم که اینها به نفع ما تصمیم سیاست گذاری میکنن.
اینها نمیذارن که حملات سنگینی به اسرائیل انجام بشه، در حد همون بزنه به کوبای وعده صادق 1 و 2. چون این که میگم اونها در همون حد، نه که اونها کم بودا، در زمان خودش خوب بوده ولی باید بیشتر میشد. ببینید وعده صادق 1 هیمنه اسرائیل رو ریخت، وعده صادق 2 نشون داد که این ضربه پذیره، ولی وعده صادق 3 بعدش انجام نشد. اگر انجام شده بود این بازدارندگی مثل یک واکسن تثبیت میشه تو بدن جامعه تو کشور. نزدن. برخی از همین فرماندهان شهید ما، همین عزیزانی که شهید شدن، تو مجلس یا جای دیگه اومدن گفتن آقا اگه وعده صادق 3 رو بزنیم دوباره اسرائیل میزنه، من 4 و 5 رو میزنیم. ببینید هنوز به اون باور نرسیده بودن که جنگ موجودیتی الان باید شروع بشه. میگفتن هنوز زوده و فاصله هست تا اون جنگی که باید شروع بشه. درست هم میگفتن، محاسباتشون درست بود، اما دشمن مقابل شما فردی مثل نتانیاهو یا آمریکا، اینها به این نتیجه رسیده بودن که ما دیگه زمان نداریم. تو تحلیل‌های قبلی 2 ماه پیش من خدمتتون عرض کردم، گفتم آمریکا 2 ماه زمان داره تو یمن کار کنه، بعدش مجبور تغییر تاکتیک بده و وقتی از یمن فارغ شد نتونست با انصارالله یمن مبارزه کنه و پیروز بشه، مجبور شد انصارالله رو بذاره کنار، عقب نشینی کنه. حالا نیاز داشت که سریعا ایران درگیر کنه، نیاز داشت، مجبور بودن. ببینید مثل اون عملیات پیجری بود که اسرائیل انجام داد، اینها قرار بود بعداً انجام بدن خیلی وسیع‌تر، اما دیدن که یه سری دستگاه‌ها داره میره و ممکنه شناسایی بشه، مجبور شدن سریع انجام بدن جلوتر از خودش. اینم همین اتفاق افتاده بود. قرار بود داخل ایران رو به هم بریزن، فشارها شدید بشه، ایجاد ناآرامی‌ها رخ بده، تروریست‌ها مجهزتر بشن، شبکه بندی بشه. وقتی اینها به اوج رسید حالا این اتفاقات میافتاد و اسرائیل کاری که میکرد همون کاری بود که عربستان تو یمن اومد انجام داد. یعنی جنگو شروع کرد، بعد سریعا سویچ کرد روی گروه‌های معارض یمنی، گفت آقا این جنگ بین عربستان و انصارالله نیست، بلکه جنگ بین خود یمنی‌ها هست که ما داریم از اون کسانی که علیه انصارالله مبارزه میکنن حمایت میکنیم. دقیقاً اسرائیل و آمریکا برنامه‌شون همین بود، حمله و جنگ شروع بشه، داخل ایران به هم بریزه، فرماندهانشون شهید بشن، رؤوس زده بشه، در یک برنامه 2 ماه بقیه افراد مؤثر حاکمیت زده بشه و بعد بگن آقا یه جنگ داخلی، اصلا خود مردم با هم درگیرن، ما هم داریم کمک میکنیم از اون کسانی که دنبال آزادی هستن. تنها چیزی که جلوشون رو میگرفته اینه که شما برین ضرباتی به اسرائیل بزنید که اصلا همونجا بفهمه دنیا دست کیه. تنها چیز همینه. براش مهم نیست شما پادگان‌هاشو بزنید یا مراکز نظامیشو بزنید، میره 1000 تاشو میسازه، آمریکا پولشو میده. براش مهمه که اون نفرات اصلی خانواده‌هاشون از دست نرن، که از دست برن یک کسی نیست اینا رو حمایت کنه. اینا خیلی ترسو هستن. باید حتما این اتفاق بیفته، باید حتما تلفات انسانیشون بالا بره. جنگ موجودیتی، شعارات رو بذارین کنار، فعلا زندگیتون رو حفظ کنین، بعد بیاین تو هژمون جدیدی که راه می‌اندازید این شعارها رو پیاده کنین. شاید خیلی از دوستانم الان در ظاهر مخالف باشن، اما اگر این حمله دیشب انجام نمی‌شد و این ادامه پیدا نکنه، در روزهای آینده درگیری در داخل ایران تشدید خواهد شد، حتی پای اتباع وسط خواهد اومد. اون موقع شما به این نتیجه که الان گفتم میرسید. خیلی از مطالبی که تو این چند سال من گفتم اوایل همش باهاش برخورد میشد. حتما یه مدتی باید میگذشت، تلفات میدادیم، هزینه میدادیم که دوستان به اون نتیجه‌ای که من میگم برسیم. در بخش هسته‌ای، در بخش جایی که الان تازه فریادشون بلند شد مردم. چقدر ما میگفتیم آقا برید این کار انجام بدید، میومدن بهانه میکنن آقا چون فتوا هست شما کافری، تو نمیدونم خائنی. به من میگفتم تو خائنی چون رهبری گفته حرام است نباید برید مطالبه ملی میخواد. میگفتیم آقا ما که نگفتیم برین رهبر رو تحت فشار اونجوری بذارید، که گفتیم مردم بخوان مشخص بشه که آیا فشاری روی رهبر هست برای اینکه هسته‌ای شدن جلوش گرفته بشه یا نه، چون ممکنه اصلا بر اساس شرایط روز اون فتوا صادر شده باشه. همون رهبری که این فتوا رو داده بود، همون حکومتی که این فتوا الان توش اجرا میشه، قبلش تا تست چاشنی سرد رفت. خب تحت همین حکومت الان این اتفاق افتاد دیگه. سال 2002 برین اسنادش که منتشر شده دیگه. برخی از دانشمندان ما تست چاشنی سرد انجام داده بودن. خب دنبالش بودیم دیگه، به این بازدارندگی برسیم. خاطرات آقای هاشمی ببینید، دنبال اصلا به دست آوردن سلاح هسته بودیم. اگه حرام بود تا از اول بعد دائم الحرام می بود. ببینید به دست آوردن سلاح هسته یه چیزه، به دست آوردن بازدارندگی هسته یه چیز دیگه است، زدن بمب تو سر مردم یه چیز دیگه است. بعدم یادتون نره بمب اتمی که امروز هست با اون چیزی که در ژاپن استفاده کردن زمین تا آسمون فرق میکنه. الان کلاهک‌های تاکتیکی هسته‌ای ضعیف شده هست که میاد یه پادگان با یک موشک از بین میبره.
برای اینکه بفهمین منظورم چیه، ببینید قوی ترین بمبی که ایران ساخته در نظر بگیرید، مثلا همینه که دیشب زدن. اسرائیل کلاهک تاکتیکی داره، آمریکا داره تاکتیک هسته‌ای که قدرت اون 4600 برابر از اون قوی ترین بمب شماست. و وقتی هم استفاده کنه که تو سوریه و یمن استفاده شد، خصوصا در سوریه، چیز اتفاق خاصی هم نمیفته. این دنیا نمیگن آقا آمریکا یا اسرائیل اومد بمب اتمی زد، مثلا میگم ژاپن نصفش رفت هوا دود شد. نه، میبینن این انفجار عظیمی بود، فوری هم میان پشتش یه صحبتی میکنن کارشناسا که آقا شبیه هسته‌ایه، یه مواد خاصیه، نمیان بگن دیگه همون هسته ضعیف شده است. پس خیلی دقت کنید، خیلی دقت کنید که رو مطالبات داشته باشین و اینو ادامه بدید. خیلی مهمه که مردم بیان وسط و مطالبه جنگ سنگین رو داشته باشن. ببینید دارن تلاش میکنن که مطالبه رو از مردم بگیرن، یه عده در داخل، یه عده در خارج. اعلام شده که پاکستان گفته من میام از ایران حمایت میکنم، اگر اسرائیل به ایران حمله کرد منم با بمب اتمی اسرائیل میزنم. آقا تو راست میگی، آره جون خودت. حالا مثلا تو حمله کرد تو میزنی، چرا باید واسه حمله کنیم که تو بخوای بزنی؟ مگه خودمون چلاقیم؟ تو به دست آوردیم ما به دست نیاریم؟ چرا نباید به دست بیاریم؟ ما میاریم اینجا میذاریم که جای انبارش هم میکنیم. میان بهانه‌های مسخره میارن که آقا نگهداری بمب اتمی خطرناک، هزینه‌زاست. این همه هزینه ما داریم میکنیم در بخش امنیت کشور، اینا پول نیست؟ چطور اونها توجیه داره این ور توجیه نداره که هزینه بدی بمب اتمی نگهداری؟ یکم به خودتون بیان فکر کنید. شما کارشناس خیر سرت مثلا در یک چرخه باطل افتادی، با خود درگیری ذهنی داری، میخوای توجیه کنی، برای خودت هم نمیتونی توجیه کنی چون اون ضمیر ناخودآگاهت اونجا داره میبینه چه خبر دنیا دیگه. عقلانی نیست توجیهش. خب میای برای خود داستان تراشی میکنی. یه وقتی آقا نمیخوان، اون یه چیزه، میگیم آقا حاکمیت تصمیم گرفته هسته‌ای نشه، اون یه چیزه. اما اینکه تو بیای توجیه کنی که به این دلایل علمی ما نباید هسته‌ای بشه، خود این منطقی نیست. خودت گول نزن. خب حالا بیشتر از این نمیخوام وقت دوستانه بگیرم. خیلی مهمه که این عملیات ها ادامه پیدا کنه. زدن ساختمان ها بسیار عالیه، این ادامه باید پیدا کنه. نمادهای قدرت اینها هم ساختمان های بلند کلابی و جاهای دیگه هست. قبلا عرض کردم شما 1000 تا عملیات انجام بده، اصلا اسرائیل با قسمت های دیگه غیر اون شهری اصلیش رو شما شخ بزن، گل بکار، اصلا مهم نیست واسهشون. رسانه هاشون میگن ما 14 تا زخمی بیشتر نداشتیم. اما وقتی برج هاش بیاد پایین، اینها دیگه نمیتونن با رسانه هاشون هزینه هاشون رو کم کنن. مثل امروز نتانیاهو مجبور سرش مثل بز بندازه پایین، بیاد این ور و بر تماشا کنه، مردم علیه شعار بدن. وزیر جنگ سرش بیاره پایین، دستاش اینجوری با سرعت بخارونه که عصبی بودنش رو نشون نده. خب این اتفاق باید بیفته و فرمانده های جدیدی که اومدن رأس کار به این باور دارن و من خیلی خوشحالم که اونها این راهو دارن میرن جلو. اگر نمیرفتن مجبور بودیم دوباره هزینه شهادت این عزیزان رو بپردازیم تا یکی بیاد بالا بالاخره به این نتیجه برسه که آقا باید اقدام متقابل انجام بشه. اگر سال گذشته زمانی که شهید رئیس زنده بود این عملیات انجام شده بود، همون زمانی که به سفارت ایران حمله کرده بودن، تعارفات مسخره رو گذاشته بودیم کنار که ما باید در دنیا به شکل آدم خوب نشون داده بشیم. بابا جنگ جهانی نزدیک، چی داری میگی؟ برای چهره دنیا چیه؟ سازمان ملل شما رو به عنوان نماینده‌های خوب نشون بده تو رسانه‌هاشون. مسخره بازیایی که سر زلنسکی آوردن، اوکراین رو به خاک سیاه کشوندن. 1 سال و نیم اول زلنسکی رو کردن شاهموری رسانه‌ای، این ور اونور می‌بردن براش گل می‌ریختن رو سرش. مردم اوکراین هم خرکیف شده بودن که همه دنیا ما رو دوست دارن. سر سال رسید چون هزینه‌ها اومد رو دست کشورهای اروپایی، مردم اروپا یه لگد زدن زیر باسن اینا، گفتن آقا برید دنبال زندگیتون، برید تو خاک خودتون کشته بشید. نمیتونم همه چیزو بگم تو این یوتیوب. گفتم برید تو خاک خودتون، برای ما باید کشته بشین. این حرفا چی؟ دستمون رو زدین تموم شد. ترامپ که اومد چی گفت زلنسکی؟ گفت دیگه هیچ برگی واسه من نداری، بخوام چیکارت کنم؟ برو سگ خورد، هر بلای سرت اومد. این اتفاق داره میفته و تو دنیا افتاده، چیز عادیه، همیشه در تاریخ تکرار شده. خوابید، نمیدونم خودتون رو به خواب زدید. این عزم میکنم با عزیزان مخاطبام نیستم، با اون چند کارشناسی هست که سعی میکنن داستان تراشی کنن که این دفعه فرق میکنه. سلاح پلاسمایی ما داریم، سلاحی به اسم سلاح پلاسمایی چاخان، از اول تا آخرش خالی بندی، که این سلاح پلاسمایی طرف یه تفنگی مثل کلاشینکوف بگیره دستش میزنه طرف آسمون، همه چی از بین میره، دشمن نابود میشه. و این مزخرفات رو گفتن نذاشتن مردم دنبال مطالبات هسته‌ایشون بره. این خونهایی که ریخته شد تو گردن شما هست، اندازه اون صحبت‌های مزخرفی که کردید و نذاشتید مطالبه مردم شکل بگیره روی گردنتون هست. تو بخش‌های مختلف، نه فقط هسته‌ای. نذاشتید مردم برن پشت سر نظامی‌ها بایستن و مطالبه کنن که برخورد با دشمن انجام بشه.
حالا خوشتون بیاد میخواد خوشتون نیاد. یه روزی تو این دنیا یا اون دنیا نتیجه کارهاتون رو خواهید دید، مطمئن باشید. و آخرین صحبتی هم که دارم خدمت دوستان اینه که این اول آغاز راهه. طرف مقابل شما چاره‌ای نداره. حتی اگر فردا بیاد بگه من میخوام تسلیم بشم، میره برای اینکه خودش رو بیشتر تسلیم کنه برای موجهای بعدی. چیزی به اسم بزنیم که دیگه طرف پشیمون بشه این کارو نکنه وجود نداره. یه سری میان تو تلویزیون به عنوان کارشناس میگن اسرائیل محاسبات اشتباهی انجام داد. آقا محاسباتش درست بود. اون میدونست به جایی رسیده که راهی دیگه نداره جز این عملیات انتحاری انجام بده. و البته اینم خدمت دوستان میگم، هر اتفاقی که تو دنیا میفته دو رو داره. یه روش خوبه، یه روش بده. روی بدی که بود ما شهادت فرماندهانمون بود، عزیزان ما بود، قهرمانای ملی ما بود که حیف امثال شهید حاجی زاده نیستن امروز ببینن دستاورداشون دارن چیکار میکنه. هرچند که مطمئنم الان میبینن، ولی اگر زنده بودن اصلا یک مزه دیگه داشتی. بیاد خنده‌شو انجام میداد، مصاحبهشو میکرد و ما لذت میبردیم. خب نیستن دیگه. اما روی خوبم داشت این اتفاق. روی خوبش این بود که اسرائیل باعث شد که ایران مجبور بشه وارد عمل بشه. اگر نتانیاهو حمله نمی‌کرد شاید یک سال دیگه ما تو این بازی نمیدونم مذاکرات و اینا دست و پا می‌زنیم و هی امتیاز می‌دادیم و هی خودمون رو ضعیف‌تر می‌کردیم. این حمله باعث شد که مثل یک عملیاتی که ایران مجبور بشه وارد جنگ بشه، مجبور بشه از اون لاک خودش بیاد بیرون و حالا با محور مقاومت به صورت یک پارچه وارد عمل بشه. تمام اون گفتمان‌های مذاکره و نمیدونم ما باید بریم با دنیا حرف بزنیم، اینا همه در ذهن مردم فرو ریخت. مردم دیدن که کودکانشون داره پرپر میشه، دیگه به این چیزها اهمیتی نمیدن که این آقا بخنده بره اونجا خودکار ببره بالا امضا کنه یا بیاد و بعدم بگه ما فریب خوردیم. مطالبهش اینه که باید برید انتقام بگیرید. مطالبهش اینه که دشمن باید نابود بشه. یک کلام، دشمن باید نابود بشه. به دماغ دشمنان ما بوی خون خورده و اگر جلوشو نگیرید اون بوی خون اینها رو وحشی‌تر میکنه. به هر حال خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. امیدوارم هر جا هستید در پناه خدا باشید. حتما از ما حمایت کنید، ما رو به دوستانتون معرفی کنید. تازه اولی کار، شروع کار، راه زیاده، راه طولانی هست، به زودی تموم نمیشه، اما انشالله هر شب ضرباتی مثل دیشب رو خواهیم دید و لذت میبریم. جنگ هست، زد و خورد دو طرف است. یادتون نره حق دارید عصبانی بشید، ناراحت بشید، خشمگین بشید، اما نباید ناامید بشید. یا علی، خداحافظ.